امام ابوالحسن ندوی گپ بسیار جالب میگه. او میگه وضعیت امت در یک حالت نیست که کلی چیز خوب باشه، یک نفر امام شه و کل اگه که از او موافقه بکنن فقط دشمن بیرونی داشته باشه. طبیعت بشری رقم نیست. امکان ایجاد اختلاف درونی در میان امت به عنوان یک امت به مراتب زیاد است. هرگاه اختلاف در میان امت پیدا شود و این اختلاف با کفار بیرونی نباشه، با خود مسلمان ها باشه و این اختلاف هم از لحاظ فکری به حد عمیق باشه که یک طرفش باید بگی دیگهش کافر است و این اختلاف به حد عمیق باشه که شمشیر بکشه به خاطر خدا او را بکشه، او هم شمشیر بکشه به خاطر خدای طرفه بکشه. در این نمود یک وضعیت زمامدار مسلمان چی باید بکنه؟ عمل کرد عثمان رضی الله عنه و علی رضی الله عنه در اینی بود الگو هست. فهمیدین گپ مرا؟ اگر ما یک نمونه عینی از وجود اختلافات شدید در میان امت در صدر اسلام نمی داشتیم، خالیگاه وجود داشت، همه چیز خوب می بود، خب یک زمامدار مسلمان وقتی با این یک حالت مواجه می شد چی باید میکرد؟ دقت کردین منظور گپ مرا؟ به همین خاطر من بسیاری وقتا میگم خیلی از مواردی که یک عده از اسلام ستیزا میکارن میکنن و در ذهن یک عده از مسلمان ها هم هست، بعضی از مفاهیم در ذهنشان هست که به نظرش میاد که این نقطه یک نقطه چیست؟ منفی است. اونمون نقطه را اگر دقت بکنیم یک نقطه قوت است. وجود اختلافات داخلی در میان مسلمان ها در دوران خلافت خلفای راشدین یک امر ناگوار است. ناگوار است یا نه؟ اما برای ما یک درس بزرگ است تا آخری امت. میفهمین چی میگم نه؟ الگب من گفتین چی میخوام بگم با شما؟ و اگر این نمی بود یک زمامدار مسلمان بر چگونگی برخورد در اختلافات داخلی خود چی میداشت؟ یک کمبود میداشت. ما چی کنم؟ میداشت یا نمیداشت؟ عالی کمبود داریم؟ نداریم. حتی در همین حالت ما کمبود نداریم. خوب دقت کنین گپ مرا. خوب دقت کنین. من به خاطر میگم یک نفر مرا گفت خوب دقت کنین میخی. من به خاطر این گپ تاکید میکنم که واقعا از پیش بعضی از برادرای ما خیلی از مفاهیم چی شده؟ خیلی در هم و بر هم خورده گپا. ما خاطره که بودیم یک وسایل بازیگک بود، یک تصویر بود و در هم و بر هم بود، تو با تو رو جور میکردین. تصاویر اصلی خیلی واضح بود اما وقتی او در هم و بر هم خودش معنای پیدا نمیکرد. برداشت خیلی از برادرای ما اسلامی رقم است، خصوصا در مورد بعضی از احکام، نظام سیاسی، جهاد، خلافت اسلامی، فلان، حتی در هم بر هم است که بکشی تصویر واضح از آن چی که در دستش هست نمیتونی پیدا کنی. چرا اونمو خالیگکا امو تصویرکا چی شده؟ در جای اصلیش قرار اون رقمی بازی خدا باشه. نه شما کاش که من کمتر نکتم میآوردم براشون. دقت کردین؟ یعنی چی؟ یعنی یک تصویر کامل از قطعه های کوچکی تشکیل شده و این قطعه های کوچک زمانی و تصویر برای شما درست نشان میده که هر قطعه در جای خودش باشه. اما درست یا نه؟ اگر یکی از این قطعه در دیگه جای باشه شما تصویر درست فهمیده نمیتونید. و آیا حقیقتا تصویری که ما از اسلام در ذهن خود داریم، خصوصا در باب مسائلی که فعلا در فکر معاصر اسلام مطرح است، در باب سیاسی بیشتر، حقیقتا همون رقم در هم بر هم نیست؟ ما از خود برادرها سوال میکنیم، خیلی از مفاهیم احکام در ذهن خود شما در تقابل با هم دیگه قرار ندارن؟ دارن نه؟ یک چیز است، یک چیز دیگه چیز است. حیران میمونی که خود اگر جرأت نکنی بگی چرا اسلامی رقم است، در ذهن خود که خود در هم و بر هم هستی، چرا رقم شد؟ روز سوال چند برادرم پاسخ دادم، میفهمم یکی از حالات اساسی که در ذهن از ایجاد اولا می رقم، این چی رقم میگه؟ این چی رقم؟ رقم تصور میکنه. چرا؟ او از یک زاویه خاصی به قضیه نگاه داره و در ذهن خودش هم زاویه خیلی خوب است. مثلا من اینجا هستم شما رو میبینم، نه؟ خب تصویر ما متفاوت است، تصویر شما از دیگه. اگه اون برادری که در اونجا یک شیشته تصویر از اون متفاوت است. عالی، مثلا من میگم کل گپ همین چیزی است که من میبینم اما اون برادر دیگه چیز میبینه. وقتی یک بار موقعیت اینو تغییر میدی تصویرش به هم میخوره. نه میگه خرابش میکنم. اما درست یا نه؟ متوجه شدن؟ خیلی از کسا از همین موقعیت خود همین تصویر جور کرده، کمکی که شورش بیتی اسمش در هم بر هم میخورنه، موضع را پیدا کردن نمیتونه، چرتش خراب میشه. سعی که میگی استاد چی کرد؟ پس بر احکام اسلامی از هر زاویه و از هر نقطه خاص نگاه بکنین و هر قدر اگر شما یک تصویر دقیق و کامل داشته باشین، هر قدر یک نفر این احکام در هم و بر هم بزنه پس شما او را ترتیب داده
میتونین. اگر این دقیق نفهمیده باشین فقط یک حکم از پشتان خطا خورد ذهنتان به هم میخوره. و به همین خاطر است که ما میبینیم جوانان ما از لحاظ فکری در نوسانهای بسیار عجیب و غریبه واقع هستند. شما هم خط قلب خود دیده باشین نه؟ دیدین نه؟ تو یک دفعه بالا میره، یک دفعه پایین میره، یک دفعه بالا میره، یک دفعه پایین میره. خیلی از جوانان ما میرقم نیستن. یک دفعه تو گرم میاد پیش روی دیوار هم استانده میشه، یک دفعه دیگه یک مسئله بسیار یک خاشک خورترک هم دمریش میگیره. بفهمین؟ گپی را که در اول تاکید زیاد کردم، بیایم فهم خود از اسلام اصلاح کنیم تا این جور نشه. قسم به الله اگر دیگه چیزی جور کرده بتونیم، تا ما تکرار میکنم و بسیار وضاحت هم تکرار میکنم، تا زمانی که ما یک فهم صحیح و عمیق از اسلام پیدا کردن نتانیم ولو میلیون ها نفر را قربانی بدیم دین تطبیق نمیکنیم.